دوستا و قومای گل سلام. منی پیشنه ویدیو که ما وعده کرده بودم که ما یک مختصر تجزیه و تحلیل درباره حالات دنیا منم چرا که یک قوما که شکایت کرده که ما تجزیه و تحلیل که نکردم از دنیا. پیشنه ویدیو که ما دمنیزو که یک آفت نجو که مولانا نصرالدین که ما قدشمو که پیش کرده بودم دینوانی مقدمه زی ویدیو و از او پیش که ما یک دو ویدیو دیگه که جور کرده بودم برای ازو که خط درباره خطوطی حضرت علی علیه السلام که برای یکی برای مالک اشتر یکی برای امام حسن که دینوانی یک مقدمه دیگه از ویدیو که ما اول که مو یک نصیحت مشترک ما بین دو خط حضرت علی علیه السلام یک برای مالک اشتر یک برای امام حسن علیه السلام است. برای ازو که منی اردوش که تو حضرت علی میره بچه خور امام حسن را میره گفتد جو سپاسالار که مالک اشتر را می نصیحت کرد که شما که زندگی گذشته مردم که بخوانید، تاریخ را که ضرور بخوانید، زندگی مرتوخ کن که مردم که از چی حالات تیر شده. امون نصیحت حضرت علی علیه السلام را که ما برای شما که دوباره که تجویز منم. یالم که مو تجزیه و تحلیلی که ما میخوایم کنیم مو که اول میخوای پس پشت که بوری. خب پیش از اینکه ما حالات دنیا را کس توضیح کنیم یک دفعه حالات مردم از خود را کس توضیح کنیم مطابق امروزی نصیحت حضرت علی علیه السلام که امام حسن کدت مالک اشتر کدت. شما خبر هستند که زمان عبدالرحمن اینچ که است منی علاقه از مو که است اصل جنگ که است و اصل جنگ در مابین روسا که است قد فرنگیا که است بود قد حکومتی برطانیه بود گاردوش که است دو کټه امپایر که است اونا که است منی خودون خود جنگ داشت و بریزو که است اونا چیکار کرد بریز نه که است اونا دیگه اقوام که است دنوان یک مهره که است استعمال کرد که تو شطرنج بازی نی بازیگر دیگه کس است لیکن دیگه ریزه قوما که دنوانی مهره های شطرنج است که حیثیت از نه صرف است که تو کی جیت کنه اصل جیت والا یا بیددینی والا او بازیگره لیکن دغول کی ریزه قوما نه اون حیثیت از نه صرف د حد مهره شطرنجی مثال پوری دنیا که است میشه دزام شد منیزو که است آزره و اوغو که است مهره های شطرنج بود بد قسمتی که است قومای آزری از مو که است ما تاریخ را که است در برایش مگم شما خبرم شما خبر هستین دیگه قومای از مو که است در او زمان که است این چیز را که است سرش خلاص نشد کلانای آزره که است او زمان این چیز را که است سرش خلاص نشد الان که آزرگو او زمان که است یک نیم خود مختاری که است داشتن علاقهش که است د اختیار خودونش که است بود دیگه شما خبر هستین امو زمان که آزره که قد خلاف عبدالرحمن استادشت قد نکست که جنگ شروع کرد دیگه شما خبر هستین که امو دور که است دمنی بلوچستان که است انگریزا که است درو منی هندوستان که است درو ریلوی لاین که است بچاو که امو زمان که است نه تارای بجلی که است درو میورد امو زمان که است نه لاینای تلگراف که است درو میورد امو زمان که است اولین ترین گاڑیا که است آماده آل دیگه تو کو آزرگو که است از تبدیلی هیت خبر نبود آل اگر آزرگو و خان که است از چیزا خبر بود کلاناش که است خبر بود و مفهمید که یار امپکت ازی که است چطور است دیگه آزرگو اگر د جایزی کی بوره قدوغانا که است بیچ به طرف روسا طرف انگریزا که است مرافت کوشش میکرد که یه راهداری جور کنه برای خودون خود که این چیزایی که دنیا درو تبدیلی ما تلگراف ما ریلوی لاین ما او گاڑی ما این چیزا که است منی علاقه حاضر میمات شما در نظر شما امپکت از امروز برای حاضر کجا بود امروز حاضر د کدام سیچویشن بود امروز شاید حاضر گاز خود که است ملک می داشت گاه که است حاضر هیچ ایتر ماجرای د کلان پیمانه که داشت این چیزا نمیشد شما خبر هستین حاضر از چیزا خبر نبود قد خلاف عبدالرحمن د جنگ رفت و پس پشت برطانیه بود دیگه مطلب شما خودتون خبرین که ما باز ریپیت نمیگن مطابق خود از رو دیگه 65% زمین چی رفت 65% آبادیش رفت دیگه حاضر که است د زو سیچویشن شد که دیگه زو که است تایم روز را که است قط خور که است روز نتانست امروز که است باز دوباره اون مو حالات ما اون مو تاریخ ما در اون نصیحت حضرت علی علیه السلام تجزیه تحلیل از می است که دوباره که است در حالات دنیا درو بدلی میشه حالات دنیا شما خبر هستین د کلان پیمانه اون مو است که پیشنه 20 سال که است دنیا که است بلیشی پیشنه 20 سال 25 سال بودی پیشنه 25 سال که است دیگه اینچ که است یک ملک هی که است بلی پوری دنیا که است تقریبا حکومت میکرد شما خبر هستین و تمام نظام دنیا که است د بنیاد امزی یک ملک که است هی که است بنیان گذاری شده بود
لیکن امروز که دیگه قوت‌ها در مقابلش که بحال شده. شما خبر هستین منی آسیا هم است، منی اروپا هم است، منی افریقا هم است، منی جنوبی لاتین امریکا هم است. دیگه امروز خاطر شما تو منن که نه صرف که دنیا منی دنیای تجارت که دبلی ملکات چه قصد کلو چیزا که میزنه مثلا که هر چیزی که تو دمنیز ملک که مایری بریز که چه قصد کلو حساب کنو که زیگلاس تکس دیگه که در کلان پیمانه که درو میزنه، حتی که اونایی ملکایی که همکارایش که بودن، ملکایی که چیزیش که بودن، بلکه د زور و د طاقت که میخوای که می پوزیشن که اور که نگاه کنه. امزو خاطر جنگایی که شما درو میگرنین این جنگا برای زینی است که مثلا که اینجا یک طرف حق است یک طرف باطل است. اینجا که جنگ برای زی است که چند ملکا میخواه اونا که از خود خیلی کلیده نظام که دست باشه. شما خبر است نظامی پیسه والا که علی خودی وزیری چیزی که در زبان مردم از مو که وزیر خارجه که گفتم شیخ وزیر خارجه اینجا نیه، اینجا زبانش که کم مختلف چیزا میشه. دیگه زبان خودون که منی آینده 5 سال که شاید مو دیگه بلی مردم اقتصادی پابندی لازم نکنه. این صلاحیت که خود که لوز کنه، چرا که یک متبادل نظام اقتصادی درو که کوشش میشه لحاظ دفاعی لازم که بس امزو خاطر یک تو اگر یک ملکی باشه که تو میخوای طاقت برای پوره دنیا که باشه دیگه خامخا تو خلاف از نخ موری ام د زوری جنگ که موری ام د زوری اقتصادی ولا که اردوش. بس امزو خاطر د دنیای امروز نه که مواسطه جنگ سری حق و باطل نیست، جنگ سری نظام دنیا است. دیگه امزو خاطر مو که دا تبالی ای فیصله که نشده د امزو ترانزیشنل استیج که مواسطه امزو خاطر اول صرف جنگای اقتصادی بود، حال جنگای درو گرم ولا جنگا که درو میشه و کلان ملکا که درو منیخ که میشه و برای زو که مطلب تا حد کوشش اونا چیکار نه که مطلب مو کم سے کم نقصان مو که جیت کنی و برای امزو که اونا برای خودون خاص نقصان که بچاو کنه دیگار که پیش منه و دیگار که قربانی منه. و امزو خاطر واپس همو بازی شطرنج وری ریزه قوما که اینج بازی شطرنج است. آزره او غو کورد آزری که بعضی قومای ریزه عربا رنگ علویا وری اینا که ریزه چیزا هستن، نه مهره شطرنج هستن که بازی میشه. شاید در نظر کردا باید که او یار مو که در روز خود یک ملک کنه، لیکن یامت رازریا بگه او مو که میخوای کو کټه طاقت جوړ شنی ام فر مثال افغانام گو یار مو خوب درو گیم بازی نه دول که لیکن حقیقت است که اینا که تمام مهره شطرنج است دول که پس امزو خاطر د زی دور که می ترسته اگر مو پیشنه تجربه آزر مو بگیری، یعنی مثلا اگر خالی ویچر که او مطلب یک از اول که تقریبا 125 سال 130 سال که تیر شده مو که امزو خاطر پس پشت که تو ونی مو که مو مو فهمه که مو زمان بده مو اینتر مکدی حقیقت است او زمانو که رنگی مردم از مور د می در که میال مردم از مو چیمشی کور نه چیمشی کور است د جایزی که اونا بفهمه که درو د منی دنیا چیز میکشته اونا که مردم از پشت مرداباد و زنده‌باد و ایر که ای جنگای عالمی که اونا که دینوان چیز جوړه جنگ حق و باطل در دوری عبدالرحمن هم که آزرگو بود او زمان هم که آزرگو میگم گودیار شما وغوین عبدالرحمن همی آزرگو خمی جواب دادد کلانش دیگه شما که وغوین شما اصلا که عمریاین مو که حضرت علی علیه السلام در مو پس پشت که مو د زور حضرت علی علیه السلام شما شکست میده می گب آزرگ بود یعنی این روزم که آزرگ اینمی گب رحیم است که یار مو که فوجی امام زمان است مو که میخوای بری دنیا که چیزا کنی. الان که حقیقت گب می ما پیشنه ویدیوش هم مور گفتم حقیقت گب اینی است که شما بغیر سکیوریتی بغیر از اینکه شما اف سی اگر چیزا نکنه شما جلوس رکسته از کویته تا مچ رکسته برده بر شما د مچ لا جلوس خور کسته برو بدر نمیتنی. حقیقت آزر اینمی است راست که اینمی است دیگه مهاجرای آزر که برو بدرشته چند لک مهاجر کسته علی برو بدرشته مطابق چیزا تقریبا شاید 3 لک کسته اینا تا هنوز کسته برو بدر کده شاید مقدارش کسته زیاد باشه. شما هم قد حیثیت ندارین که بریز چندان خیمه کسته دین یک مطلب مردمار کسته از هرات تا کابل یک ترانسپورت کسته برای شما کسته بیدین دیگه حیثیت آزر اینمی است دیگه شما کسته بلیزو کسته مو درو جیغ مزنی نارا مزنی چیزا کسته این صرف چکار نه که مو اینی تجزیه و تحلیل نه همین حق و باطل والا که درو مونه هر کس کی مونه چای که مطلب اونا در نام غیرت نه در نام مذهب نه در نام هر چیز کی مونه
اونا کس مردم از مور واپس تمزو سیچویشن مو بره ممکن مو د دور عبدالرحمن واپس طرف مزو غلطی آمده د جایزی که مو بفهمیم خو اگر او زمان از مردم از مو فهمید که یار اینجی جنگی روس و برطانیه است دیگه عالی کسته خو شاید قربانی نمیداد خود را یا مگر اینا از رگور تو د جای ازی که مو بگیاری که اینجی کسته جنگی کلان پیلا است اونا کسته سل درو بلی نظام دنیا کسته درو منه دغول کسته مو چر دغول بای دغول اگر مو مادی مو از روح مو هیچ کار خیلی پورانیه لیکن تبشی کسته خوب سیه مخری اونای مردمای مو که در غرب میشنم خوب سیه مخری اونای در پاکستان میشنم خوب تایتاب مخری اونای که در افغانستان میشنم در ایران کسته خوالیری در کسته مو در تبشی کسته مخری یعنی مطلب مو در هیچ جای مردم از مو کسته سرپناه و سر چیز نداره خود دور عبدالرحمن آذرگوه کم از کم از خود یک سرزمین داشت یک مردم داشت یک طاقت داشت یک قوت داشت یک 4-5 سال جنگ کرد فی الحال خواهر حیثیت زیروه بالکل نیله همونطور که ما پیش دفعه گفتم نه مرجعیت از روح شگو کار نه سیاسی لیدرشپ که از روح شگو کار پورا نه انتلیکچوال سوای که مو بیانیه بدی سوای که مو نعره زنده باد مرداباد کسته مو بگی خب بخشش باشه دوستا ما کسته تیم شم کسته زاینه منم ما کسته شمور صرف میگم آذر خو هیچ دغول ملکایی که مطلب مو میگم مثل ایران ولی اگر ما تو کنی خودون از نه کسته حتی حیثیت چی کسته هیچ تقریبا هیچ چیز نیه راز کبین میسته بشک مطلب شاید داینده مطلب پوزیشن چی کم مضبوط شن فی الحال اونا کسته دیگه درو استعمال منه ام تر که مثلا کسته آذر را اونا استعمال نه مطلب ملکا درو آذر استعمال نه ملکای کلان کسته ریزه ملکار کسته درو استعمال نه درمیانه سایز ملک ما کسته درو گپش میسته دیگه خب برای که ما مثال بدم ریز تازه اینطوری پروفسور فواد ایزدی را اگر شما کسته گوش کرده باشین دیگه او مگه مطلب مگه مور کسته چطور بازی داد مگه مور مردمای از مو کسته ای ترسوش میکردی مردمای از مو که رفتد که مذاکرات کنه اونا کسته د لالی چیز رفتد اونا د لالی چیزی رفتد که اینجی د بریز نه کسته گفته خود از نه کسته 1,000 میلیون دلار کسته اونا کسته میتونه امریکایی کسته اونجا باید اینوست کنه یعنی 1 تریلیون دلار کسته اونا دلالی چیزی قص پیسه کسته رفتد که مور کسته مذاکرات یعنی گب از منیه گبی پروفسور فواد ایزدی استان بون خودش کسته ایر کسته گوش کن لیکن در مقابل چی اون چی کسته که برای مذاکرات کی آماده د جایزی که مثلا کسته یک آدمای پروفشنل باشه اون چی کسته یک دنه ریال استیت دیولپر بده یک آدمی که بیلدینگ کسته جورنه یک نفر بریز نه کسته یک نفر مذاکرات آماده گفت مو باید مو زمان مو باید مفهمیدی که یاری کسته یه دوکه در خودش ممشه یک قض اهم مسئله کسته صرف یک نفر و تناخ کسته میاماده تناخ میاماده برای مذاکرات خودش نه کسته چند هفته باز از بعد اینا گفت خو یار مخ چند هفته منیخ مذاکرات کردی اینال شما کسته یک تیمی پروفشنال خو بیرونه خو مطلبی خو اقتصادی مسائل کی مدره یا دفاعی مسائل کی مدره هر مسائل کی مدرن اینا تو باید منیزو تو باید نه گفته اینا ماهر آدم باشه منی تیم شم کسته ماهر آدم خو نه تیم ماهر کسته جور نه سربراهی ماهر آدمایی کی عادت قد زینا برای مذاکرات از نه کسته یک آشپز بده تو خود تو اول خینا کسته برای چند هفته صرف قد یک دن ریال استیت دیولپر کسته قد یک نفر تناخ کسته برای مذاکرات میماده از بعد که اونا تیمای متخصصین هم که جور کرده بوده برای مذاکرات کسته اور کسته صدارت ازور کسته یک آشپز میکرده گب زمانی اون گب پروفسور جواد فواد ایزدی است بون توخن و او آشپز کسته متخصصی چیز بوده که مطلب می فرنچ کویزین کسته غذاهای فرانسوی کسته و کسته جور میکرده شما خودتون اندازه دین یک ملک رفتن برای چقدر اهم مسائل درو کسته گفتگو نه برای قد کی مورن قد یک دن آشپز قد دن آشپز یا قد دن ریال استیت دیولپر کس خودش خونه خودون از نخ بازی خورد دیگه حال مثلا کسته شما باز کسته ما واپس طرف یه گبار ما از خاطر زوم که شما واپس طرف نصیحت حضرت علی علیه السلام که حضرت علی علیه السلام کسته نصیحت نکی یار شما کسته گذشته را مردمای گذشته را تاریخ شرک کسته شما کسته بخوانین و دوباره از او کسته یاد بگیرین این نصیحت کسته مالک اشتر را مونه و این نصیحت کسته امام حسن علیه السلام را کسته مونه
خب ما کست یک بریزی که مطلب مثال کست مزید واضح کرده باشم چرا که ما اگر یک بار میزدم مردم خیال نکرد ما مخالف یگو ملک است و مخالف یک عقیده است. حقیقتی است که ما وفاداری از ما دلسوزی از ما قد مردم از ما است. ما مردم خر کست دوغول میرم برای از ما معیار مردم از ما است. بیشک از روح از ما گو کار پرانیه فعلا لیکن صرف مو ده حد مردم کست ما سوچنم دنیا را کست ما از نگاه مردم صوت کست سوچنم بس امزو خاطر کست مگم ما زین خور کست مو طرف دیگه مسائل که ما مبری مو کست صرف چیکار منی که انرژی خورا وقت خور کست مزاینی و مردم خور کست مو د بیراها کست رایمنی و در نظر از ما کست یک ظلم است در حق یک مردمی ضعیفی مظلومی مثل آذروری کست. خب بل ما یک مثال دیگه بدم تاکه مطلب کم بریشم حالات دنیا کم مزید واضح شنه. او مردم که مردم آذربایجان است. حال شما تو کن مردمای آذری یک سیش خود ایران است یک سی دیگه که اون از خود یک ملک داره دنوان آذربایجان که است. دیگه شما خبر هستین که اونا که یک زمان مثلا در جای بابی از الیوف که بود در زود دور که قدینا قد ارمنیا که جنگ داد شما خبر هستین که یک کلانی سی ملک از نار کستینا گرفتد دیگه ارمنیا که گرفتد و او زمان که اونا گفت خوی روسا که پس پشت از ناچ زمان هم خاطر دور رفسنجانی بود پیش رفسنجانی و رفسنجانی که اینار که مدد من قچه و خوب صحیح پیمانه که منیز مدد من منیزی که بعضی که مغازرگوم که حتی منیزی استفاده شد منیزی دیگه خب به هر حال دیگه او مردما که چیکار نه دیگه این مردما یعنی زی زمانی بابی الیوف که شما خبر است یعنی بابی زی که قد زی خفیه جنسیه روسی که وابستگی داشتن از بعد که اینا وقتی که میگن که روسا که قد نه ساعت نمیده بزنا که روخش که موش طرف مغرب که و شما خبر هستین که از بعد که دبلی افغانستان که عملا مشه و مغربی فوجیه که در اونجا مایه اونج که یک کاروباری چیزا شما خبر هستین دیگه کاروباری نشه و آور چیزا که اونج که شروع میشه دیگه و یک رای که مطلب در اونجا که مشه و راه که در منی چیز مشه در تروی آذربایجان مشه می خاندانی الیوف که جمونه اینا که منی زی حصه داشتن اینا که مغربی چیزار که مدد میکردن که در تروی ازنا که نشاور چیزار که اینا در منی روس بپره سودا کنه بزی عالم که در معامله شما چند در پیش که خبر شدن که دبلی روس کی دبلی جزای کټکټی که مطلب زیر درون که حمله کرد منیز نه که مخبری از نرم که یک گلو چیزای از نر که مردمای از منی آذربایجان منای که کاروباری نشاور چیزار منای اینا که حکومت چه بده اونا منیزو که اینوالو بس امزو خاطر روسا که یک چند نیز نر که میگره کلانا از نر که اون مردمی آذری کلوه که من زبانی روسی گپ میزنم چه که کلو کار نه لیکن امی آدمایش که می کاربار نشاور که نر چند نیز نر که روسا که گرفتار دیگه او که چرا اونا قد حکومت آذری که چیزا داشتن اونا که چیکار نه که خبرنگارای روسی که دمنی آذری بده اونار که میکروش مشاهد ویدیوشم تو خدای نشین دستاش که بستنه چی ماش بستنه سرایش گرفتن چی ماش مشت خوب سعی تپ که کدت دیگه تو کنه اونا که درو اینچ که تو خینالی و نه صرف که اونا خلاف روس که نه استعمال نه بزم ته خلاف ایران هم شما خبر هستین که اینجی امی ریسنت کی جنگ شده از نه صرف که از اینجی دروناش ما و مردمای که درو گوام که میده و جزایش که جماعت امو تنکیای تیلش که در دریای خزر که پرتو کرد نه دیگه تنکیای تیلش هم که پیدا شد مطلب که نه صرف مردمان گفت که اینجی جزای مادن درونا ما مردمان شواهد میده بلکه ثبوتی تنکراش هم که زمانی که پیدا شد تو خو یک دنه ریزه ملک آذربایجان و شما تو کن فول ریزه ملک است اور دیگه اونار که اور بردره د خلاف روس کی قسکټه ملک تحقیق استقاده و د خلاف ایران که استعمال و دویم شما خبر هستین که تازه اونا طالبان هم که اونجا آوردت نه این البته شما تو کن اونا چیکار نه که از اون طرف شما خبرین که میخوای چیکار کنه از توی افغانستان منی ترکمنستان که است بیر دمنی آذربایجان که است راه که است جور کنه برایزی که یک اقتصادی راه هم که است تو خو نه صرف د خلاف کټه ملکاونار که است استعمال منه بلکه د برایزی که نشاور چیزا سودا کنه و جاسوسی کنه و
بیس بیده برای آل درو راهای اقتصادی هم کستن آلترناتیو راهای اقتصادی کست درو میخوای کست جور کنه بریزی کست رو جور کنه تا که مثلا این کست اینا راهایی که توان بده دیگه مثلا کتم ملکای مثل چین و مثل روس و مثل درمیانه ملک سایزا ملکا مثل ایران و کست اونار کست توان بده دیگه تو خال آذربایجان خود چین قزریزه لیکن اون کست ما بین چیز است که دگیر یک خاندان است که مثلا کست طاقت پیش از ناست از مردم ها قضیت پرسان نمیشه دیگه اونا کست چیکار نکی اونو چیزار کست درو کست این استفاده میشه دیگه ما از خاطر زوی مثال دادم از خاطر از مثال دادم که تو کنو اونو ملک ریزه که مطلب اینالو کست خود چیکار شده در عنوان یک مهره شطرنج استعمال شده ملک شکسته بالکل میدان فوتبال روشته حال خو این جنگا خو یک منطقی نتیجه خو میرسه نه مطلب یک دروخ دنیا اگر منیزی کست مغربی ملکا کمزور شد و اینا کست تنیست مسائلی کٹ خور کست حل کنه واری آذربایجان کست مایه و مردمایش کست خوب محکم کست ضرب مخره دیگه نال تو اونو مردم کست دینزی چیز کست اختشتن دیگه اونا کستش صرف چیز است که مطلب ترکیه کست اونا در نام ترکا کست اون کست درو بازی میده چیزا کست در نام قوم پرستی ترکی کست درو بازی میده و اون ملکش کست درو استفاده میشه و او ضربه کست اونا مخره و او ضربه را مطلب ما انتظار کنه دیگه مطلب نتیجه ایزو کست چیز جور شد دیگه عالم کست ما از خاطر زوی مثال دادم که ما مطلب نه خلاف آذربایجان است و نه خلاف هیچ ملک نه حقیقتی است که در عنوان یک قوم در عنوان یک مردم مو خلاف یک ملک شدو این کست کلان غلطی است مو باید تمام اقوام کست باشی تمام ملکا کست باید دوستانه چیز کست مو داشته باشی و کوشش کنیم مطلب کست الشر ملکای درمیانه سایز و کٹا سایز ملکا کست شر از نکست خودو بچاو کنی الشر تمام مردمایی که مطلب شرور است دیگه از شر از نکست خودو بچاو کنی و وی سعی که هر ملک است دیگه خود خوبی هم داره شر هم داره دیگه تو شرش مردم خود بچاو کنی و از خوبیایی که مطلب ندارن از چیزای بهتر که اونها فرنه در میدان تعلیم در میدان اقتصاد در میدان صنعت است در میدان ثقافت است در زو میدان کست همکاری نی در میدان جنگ و فساد شکسته از منی به این زکتور بخای مردم تو استفاده کنه و خود تو استفاده کنه چای که در نام مذهب باشه چای که مثلا کسته در نام قومیت باشه در نام زبان باشه در زبان باشه آدم خود رو چیزا کسته خود تو بچاو منی دیگه صرف کسته دینزی حد کسته ما میخوایم بگم ما مطلب صحیح تو مطلب قد اقوام ترک موری همکاری کنی قد مغولا کنی قد فارسی زبان کنی قد شیعه اقوام کنی هر قوم مطلب تو منیش مشترکات پیدا نی قد مردمایی که عدالت خاص قد نامونی قد مردمایی که وشرون شکسته برای ترقی انسان است آدم قد از هم کاری نزو میدان لیکن در میدانی که شر و فساد باشه جنگ باشه باید مو کسته مردم خور کسته از منی شر و فساد کسته دور بیلی از شر دیگه مردم کسته مو باید خوب مردم خور کسته بیلی اینی یک بیسیک پیغام است بیسیک تجزیه تحلیل از است یا ما دوباره میگم بعض قوما کسته درو بازی مخره و بدقسمتی منیزی کسته علما از مو یک ریزه سایز مطلب بخشش باشه ریزه سایز دارم یک ریزه حسی علما از مو کسته معلوم نی از نادانی شاید یا از نفهمی شاید یا شاید کسته مو فهمم لیکن مگر خو شاید خیر تیر شنه شاید مو کسته چیم خور بگیری یا شاید مو درو فریزه مذهبی درو دانی از ای جنگای کلان شفر کلانی که در من دنیا میشه جنگایی که در عالمی سطح در میشه اور کست دنامی حق و باطل کست در وقتی که تو عام مردم را خاص طور پر بچای ریزه دختروی ریزه 14 15 20 ساله 25 ساله این دخترو بچایی که دزی عمر است از 14 بگیر تا 15 و 25 تاثیر میرسه اونا قص تجربه زندگی ندارن قص علم دیپ ندارن اونا قص فهم ندارن اونا ایموشن چه بلش غالبه اور اگر تو اوردی عالمی مسائل رو تو وردی ده حد حق و باطل کدی بزنام ما ده ما قد حق سادیم بس باطل ما خلاف باطلم بس اونج دیگه هر مردمی هر ملکی هر چیزی که هر طاقتی که شور دنوان باطل نشده دی و مردم خلاف از امور بس ده قول اونا چکار بشه خود بی پناه است چر که تو ملت بی دولت اگو دولت نه پس پشتی او به دخترو بچای نادان ده قول اگو ایموشنل کارامونه ده قول کس ضربه مخره ذاتی زندگی خودون چی فامیلی شی و برای مردم هم کسته مسائل جورنه پس یک ریزه تجزیه تحلیل بود دوستا اگر اعتراض دارین و شما خیال نین که ما درو غلط انترپریت منم یا شما بهتر چیزا دارین
یا شما خیال نه مو مفاد قوم از مو که در بهتر جای است، مو بهتر تجزیه تحلیل دارین، گوره گوشانین و خیالین ماش مرد رو به دبی راه رینم ضرور کسته پیغامای که دزما برسن ما خوشحال میشم اگر ما د غلطی است مگو کس مرکز د غلطی مروست منه یا ما بیگو بهتر راه کسته نشوم یا مگر نه یعنی بهتر راه برای مردم از ماست. انتظاری پیغامات شما هستم. یک جهان تشکر.